درود دوستان، میپردازیم به جلسه پنجم از مارکت استراکچر برای تشکیل سطوحمون. ما نیاز داریم برای اینکه تشخیص بدیم سطوح ما چه زمانی تشکیل میشن. وقتی در یک روند صعودی قرار داریم برای مثال، حتما نیازمند این هستیم که دو کندل مخالف جهت صعودیمون زیر هم بسته بشن و کلوز بدن. اونگاه هستش که برای ما یک سطح رو به پایین تشکیل شده و سقف ما اینجا ساخته شده. و چه زمانی کف برای ما تشکیل خواهد شد؟ زمانی که قیمت مجدد بتونه بالای سطح ما کلوز کنه و ما بتونیم BOS رو بالای این سقف داشته باشیم. پس ما یک حرکت رو به بالا داریم و یک حرکت به خاطر این دو کندلی که زیر هم بسته شدن رو به پایین. برای ما یک سطح تشکیل شد که با شکسته شدن این سقف برای ما این کف ما تشکیل خواهد شد و ما یک حرکت رو به بالا با این شماتیک رو میتونیم داشته باشیم و در اینجا برای ما یک BOS تشکیل خواهد شد. این برای یک مثال صعودی بود. بریم برای تشکیل سطوح نزولی و تشخیص اون. اما چه زمانی برای ما یک کف تشکیل میشه و شکستن اون برای ما میتونه یک سقف رو به وجود بیاره؟ زمانی که ما در یک روند نزولی هستیم و میتونیم شاهد باشیم که دو کندل به صورت متوالی بالای همدیگه کلوز میکنن به صورت صعودی، ما میتونیم یک کف رو تشکیل بدیم و در ادامه با شکسته شدن این کف و BOS اون ما میتونیم در نظر بگیریم که این سطح رو به بالا برای ما تشکیل شده و با شکسته شدن این کف برای ما یک سقف تشکیل شده و برای ما اینجا با شکستش یک BOS تشکیل خواهد شد. این برای ما اگه بخوایم شماتیکش رو رسم کنیم به این صورت خواهد بود: یک حرکت رو به پایین، یک حرکت رو به بالا و مجدد یک حرکت رو به پایین که با بسته شدن دو کندل نزولی مجدد زیر همدیگه این سطح رو به پایین برای ما تشکیل خواهد شد. عزیزان، ما میتونیم یک سطح و یک اصلاح رو به پایین داشته باشیم زمانی که بتونیم یک تک کندل نزولی که بتونه زیر آخرین کندل صعودی خودش نفوذ کنه و پایین اون کلوز کنه. این خیلی مهم هستش که این تک کندل بتونه کامل این کندل صعودی رو انگارف کنه، کلوز اون زیر آخرین جایی که این کندل تشکیل شده کلوز بده و این برای ما به صورت شماتیک یک اصلاح تک کندلی خواهد بود که نیازی دیگه ما به داشتن دو کندل نزولی زیر همدیگه نداریم و فقط باید یک سری شرایط رو براش لحاظ کنیم که در ادامه خواهیم دید که به چه صورت خواهد بود. وقتی تک کندل نزولی رو به پایین داریم، ما احتیاج داریم که سه کندل به صورت متوالی بتونن تو دل این کندل خودشون رو نگه دارن و برای ما اون زمان هستش که یک اصلاح تک کندلی رو به پایین تایید میشه و از کندل چهارم به بعد هستش که قیمت میتونه برای ما یک سطح رو به بالا رو تشکیل بده و زمانی که قیمت بتونه بالای این سطح بسته بشه برای ما یه همچین شماتیکی تشکیل خواهد شد که ما یک حرکت رو به بالا که توسط تک کندلی که تونسته پایین آخرین کندل صعودی خودش کلوز کنه با شرایطی که براتون توضیح دادیم و مجدد عرض میکنیم این هستش که بعد از این تک کندل نزولی سه کندل بتونه تو دل این کندل و یا حتی تا زیر این سطح هم ما میتونیم به این صورت این کندل ها رو داشته باشیم. فقط مهم این هستش که بتونن این سه کندل زیر این سطح آخرین جایی که قیمت رو ما برای BOS کردنش خط اون رو رسم کنیم بتونه زیر اون خودش رو نگه داره و با
بسته شدن کندل چهارم و به بعد بتونه بالای اون سطح ببنده و در این صورت هستش که کف رو به پایین ما تشکیل میشه و ما میتونیم یک سطح رو به بالا داشته باشیم و سقف ما اینجا BOS بشه. این برای تک کندلی در حالت صعودی بودش. میپردازیم به تک کندل صعودی در یک روند نزولی که به همین صورت هستش، ولی براتون مثال خواهیم زد تا متوجه اون بشید. این هم یک مثال از روند نزولی هستش که برای ما یک کفی رو تشکیل داده و توسط این تک کندل صعودی که بالای آخرین کندل نزولی صعود کرده و کلوز خودش رو انجام داده، تونسته بعد از اون 3 کندل رو در دل خودش نگه داره و توسط کندل چهارم این سطح رو BOS کنه و این شماتیک رو برای ما تشکیل بده. یک حرکت رو به پایین، یک حرکت رو به بالا و مجدد ما میتونیم این حرکت رو به پایین رو با کلوز و بسته شدن زیر این سطح یک BOS در نظر بگیریم. دوستان مد نظر داشته باشید که اگر حالا این کندل ها به این صورت باشن و از بالا هم شادویی داشته باشه، برای مثال این کندل اگه همچین شادویی داشته باشه و بالای این کندل بسته بشه، ما همچنان میتونیم براش این شرایط رو در نظر بگیریم و برای ما توفیق ایجاد نمیکنه و همچنان برای ما این تک کندل به صورت یک سطح رو به بالا تشکیل خواهد شد. حالا اگه این کندل نتونه کندل چهارم پایین این سطح بسته بشه، گفتیم از کندل سوم به بعد برای ما مهمه و صرفا اگه قیمت بیاد با کندل پنجم هم پایین این کندل بسته بشه و پایین این سطح نفوذ کنه، برای ما این سطح رو به پایین تشکیل شده و BOS برای ما ساخته شده است. آیا دوستان ما میتونیم این ساختار از کندل رو در کنار هم دیگه همچنان یک تک کندل صعودی برای تشکیل شدن یک سقف در نظر بگیریم؟ بله میتونیم در نظر بگیریم. ما گفتیم که برامون مهم هستش که بعد از این تک کندل صعودی بتونه 3 کندل و بیشتر در دل خودش جای بده و بتونه در انتها توسط یک کندل نزولی پایین اون نفوذ کنه و اینجا هم برای ما تک کندلی تایید خواهد شد. اما در این مثال بپردازیم به این که آیا این تک کندلی برای ما تشکیل شده و آیا نفوذش بالای این سطح برای ما تایید هستش که ما اون رو تک کندلی در نظر بگیریم؟ قطعاً خیر. چرا؟ چون این وسط ما یک کندل دوجی داریم که از بدنه مناسبی نسبت به کندل های اطرافش برخوردار نیستش و دوستان ما کلا دوجی ها رو به عنوان کندل در نظر نمیگیریم که بعدش بخواهیم در نظر داشته باشیم که آیا تک کندل صعودی که بعد از اون تشکیل شده میتونه صرفا برای ما یک اصلاح رو به بالا رو در این مثال نزولی داشته باشه. پس در نظر میگیریم که اگر ما کندل دوجی داشته باشیم در یک سقف یا در یک کف و بعد از اون یک کندل بزرگ تشکیل بشه که بتونه بالای دوجی بسته بشه، ما نمیتونیم این حرکت رو به بالا رو در این شماتیک براش در نظر بگیریم، به این خاطر که این کندل دوجی برای ما در کندل ها به حساب نمیان و ما اونها رو نمیتونیم استفاده کنیم ازشون و هر جایی که شما کندل دوجی دیدید شرایط تشکیل سطوحتون حذف میشه، مگر اینکه کندل بعدی خودش بتونه بالای یک کندل با بدنه خوب بسته بشه. پس در اینجا ما تک کندلی که قیمت بتونه رو به بالا بره و بعد مجدد رو به پایین بیاد رو نداریم و صرفا این سطح برای ما حذف میشه و ما کلا یک حرکت رو به پایین خواهیم داشت و این حرکت ما به صورت شماتیک و رسم اون به این صورت خواهد بود و یه تیکه ما این رو به سمت پایین خواهیم اومد. اما یک موضوعی رو در نظر بگیرید، ما اینجا آخرین سطحی هستش که قیمت تونسته به پایین تشکیل بشه و مشاهده میکنیم که اینجا در این قسمت ما یک تک کندل صعودی داریم که بالای یک کندل نزولی بسته شده و این برای ما درست هستش که بالاتر از این کف ساخته شده، ولی این حکم رو به ما میکنه که اینجا ما یک تک کندل اصلاحی صعودی رو به بالا داریم که بالای این بدنه کلوز داده و حالا اگر شرایط داشتن 3 کندل از اینجا رو برای ما تشکیل بده، ما
ما میتونیم در نظر داشته باشیم که با کندل چهارم این شکست و این BOS برای ما زیر این سطح تشکیل شده و شماتیک ما به این صورت خواهد بود. یک حرکت رو به پایین، ما آپدیت میکنیم کفمون رو از اینجا به پایین ترین جایی که هستش و سطح اون رو رسم کردیم به اینجا و توسط این تک کندلی که رو به بالا داشتیم ما سطحمون به اینجا انتقال پیدا میکنه صرفا با این تک کندل و الان هستش که تونستیم با تشکیل دادن 3 کندل داخل این بدنه و حتی زیر این سطح. برای ما این سطح مهمه، نه تنها این تک کندل. این سطح برای ما مهمه که این تک کندل بتونه 3 کندل رو داخل این سطح نگه داره و رو به پایین شکسته بشه. این که میگیم تا این سطح برای ما مهمه، حتی اگه بدنه کندل ها به این صورت بسته بشه برای ما، اگر مثلا شادویی داشته باشه رو به پایین که زیر این نفوذ کرده باشه برای ما مهم نیستش و تنها برای ما مهم هستش که این 3 کندل اصلاحی بتونن تا زیر این سطح خودشون رو حفظ کنن. اما تبصره‌ای که ما میتونیم برای تک کندلی ها در نظر بگیریم که یک کف و یک سقف رو برای ما تشکیل بدن این هستش که بعد از تشکیل شدن این تک کندل صعودی قیمت بتونه 2 کندل به صورتی که بتونن زیر همدیگه کلوز داشته باشن داخل این بدن از کندل صعودی خودشون رو جای بدن و در کندل سوم بتونیم این سطح رو شکست بدیم و برای ما این شماتیک رو تشکیل بده و برای ما تایید بشه. یک حرکت رو به پایین، یک حرکت رو به بالا، 2 کندلی که تونستن پایین هم کلوز کنن و توسط کندل سوم این سطح برای ما شکسته بشه و ما اینجا میتونیم بگیم که یک کفی تشکیل دادیم که توسط این سقف این کف ما BOS شد و کامل شد. ببینید دوستان، بذارید من این شماتیک رو پاک کنم. اگر قیمت به این صورت باشه و نتونه این بدن پایین این شادو کلوز کنه، برای ما این شرط و این تبصره قابل قبول نیست. حتما باید 2 کندلی که تشکیل میشن در ابتدا پایین هم کلوز کنن و کندل سوم هم مهم هستش که کلوزش زیر این شادو باشه و شادوهای بالا برای ما اهمیتی ندارن. امیدواریم که این مبحث و موضوع از تشکیل سطوح و شرایطی که کندل ها برای ما تشکیل میدهن رو به خوبی متوجه شده باشید. این ویدیو رو چند بار ببینید تا در جلسه بعدی با تمرین روی مثال هایی که براتون شماتیکش رو رسم می‌کنیم متوجه کامل این موضوع بشید. برای تکمیل کردن این مثال مجدد من میخوام کندل های دوجی رو براتون توضیح بدم که دچار اشتباه نشید. ببینید دوستان، وقتی ما گفتیم کندلی داریم که بعد از اون یک دوجی تشکیل بشه، با اینکه کندل دوم زیر این دوجی بسته شده، ما نمیتونیم این رو یه 2 کندلی در نظر بگیریم صرفا به خاطر اینکه اینجا برای ما یک دوجی تشکیل شده و دوستان کلا دوجی ها رو از برآیند تشکیل سطوحتون حذف کنید تا دچار اشتباه نشید و برای ما اینجا این 2 کندل نمیتونه تایید کننده این باشه که کندل سوم با شکستش بتونه برای ما اینجا یک سطحی که یک کف ساخته شده است رو تشکیل بده و اون رو BOS کنه و ما در این شماتیک مجدد یک حرکت رو به پایین داریم و توسط این دوجی که اینجا برای ما ساخته شده ما نمیتونیم این حرکت رو به بالا رو داشته باشیم و مستقیم به رو به پایین میاییم و این سطح برای ما دیگه اهمیتی نداره. چارت اومدیم برای ادامه جلسمون تمرین و رسم شماتیک برای تشکیل سطوح. وقتی چارت رو جلوی روتون میبینید موظف هستید که 200 کندل آخر رو اندازه گیری کنید و قیمت رو بر اساس اون استراکچرش رو تشخیص بدید. برای مثال اینجا انتهای چارت ما در نظر گرفته بشه، ما موظف هستیم که 200 کندل رو برای رسم شماتیک
در نظر بگیریم. در واقع اینجا برای ما 200 کندل استراکچر این محدوده مورد نظر هستش. ولی از اونجایی که میخوام براتون تمرین بیشتری رو انجام بدم، من از قبلتر براتون شماتیک رو رسم میکنم. فقط نیاز هستش قبل از اینکه چارت رو بتونید کارهایی که میخواید انجام بدید رو دوبار روی صفحه قیمتتون که هست دبل کلیک کنید تا حالت استاندارد چارت براتون کامل بشه. در ادامه من از اینجا شروع میکنم. یک حرکت رو به بالا. ما اینجا حرکت رو به بالا نداریم، نمیتونیم اینجا رو به بالا بگیریم، ولی در کل خب این رو به پایین هم نمیتونیم در نظر بگیریم و چون رو به بالایی نداریم و از همینجا مستقیم به سمت بالا میریم. یک حرکت رو به بالا از اینجا داریم، یک حرکت رو به پایین، حرکت رو به بالا. اینجا حرکت رو به پایین نداریم چون تک کندلی هستش که نتونسته زیرش نفوذ کنه و صرفا ما اینها رو بلاک های نگه دارنده در نظر میگیریم. در مبحث اوردر بلاک با اونها آشنا خواهیم شد. به سمت بالا داریم دو کندل که پایین هم نفوذ کردن. من چارت رو زوم تر کنم. میبینیم که دو کندل که تونسته باشن پایین هم نفوذ کنن در این قسمت از چارت هم نداریم و اینجا به صورت دو کندل رو به پایین ما داریم. اینجا یک حرکت رو به بالا، یک حرکت رو به پایین، دو کندل داریم. مجدد رو به بالا، حرکت رو به پایین داریم، دو کندل حرکت رو به بالا داریم و اینجا هم یه حرکت رو به پایین، رو به بالا، رو به پایین، دو کندل که بالایی هم بسته شدن. مجدد حرکت رو به پایین، دو کندل رو داریم. حرکت رو به بالا نداریم، کندلی که به صورت چشمی ما بتونیم نگاه کنیم بالای اون کلاس کرده باشه رو ما نداریم، ولی تک کندل داریم. آیا این تک کندل صعودی میتونه برای ما تشکیل بشه؟ ما نیاز داریم برای اینکه تک کندل صعودیمون به بالا تاییدیه به ما بده این هستش که در ابتدای امر بتونه کف خودش رو بشکنه، یعنی این کفی که تشکیل داده رو به عنوان یک تک کندل بشکنه تا ما بتونیم سقفمون رو در نظر بگیریم. اما اینجا کفی شکسته نشده و صرفا یک حرکت رو به بالا داریم در اینجا که این حرکت رو به پایین بوده، پس آپدیتش میشه پایین ترین کف. ما این حرکت رو به بالا میگیریم. مجدد حرکت رو به پایین، اینجا حرکت رو به بالا نداریم، حرکت رو به پایین، اینجا یه حرکت رو به بالا داریم. این حرکت رو به بالا رو میگیریم. تک کندلی داریم برای اینجا این مثال نزولی. آیا این تک کندلی نزولی برای ما تایید میشه زمانی ما تک کندلی نزولی رو در نظر میگیریم که بتونه سقف بالای خودش رو BOS کنه، بشکنه و شرایط رو داشته باشه، نه رو به پایین صرفا بخواد بره. این مهمه که اینجا شکسته بشه و در ادامه میبینیم که این تک کندلی ما که رو به پایین اومده اینجا با شکست این سقف برای ما تایید شده و این حرکت رو به بالا اینجا آپدیت این حرکت اینجا میشه رو به پایین و رو به بالا داریم. آیا این تک کندلی رو میتونیم رو به پایین بگیریم؟ خیر، چون نتونسته. سه کندل درون خودش نگه داره و مستقیم به سمت بالا حرکت کرده. یک حرکت رو به بالا، مجدد تک کندلی داریم که رو به پایینه و 1 2 3 گفتیم اگه بخواد تشکیل بشه این سطح رو به پایین ما باید در ابتدای امر بتونه سقف بالای خودش رو BOS کنه که نتونسته و صرفا اینجا برای ما یک برداشت نقدینگی بوده توسط این سه حرکتی رو که رو به بالا رفته و ما این رو خودش رو یک حرکت رو به بالا در نظر میگیریم. حرکت رو به پایین داریم توسط این دو کندلی که اینجا تشکیل شدن. حرکت رو به بالا نداریم، تک کندلی که نداریم. این کندل هم که بالای کندل دوجی بسته شده پس نمیتونیم در نظر بگیریم این حرکت رو به بالا و قیمت مستقیم رو به پایین حرکت کرده. اینجا این دو کندل رو به بالا نتونستن بالای هم ببندن. من دونه دونه توضیح میدم که متوجه بشید. اینجا نتونستن بالای هم ببندن، حرکتمون رو به پایین. این تک کندل تونسته بالای این ببنده. آیا شرایط لازم رو داشته برای تشکیل سطحمون؟ یک تک کندلی داریم که 1 2 3 4 و ببینیم آیا تونسته شرایط سطح رو برای ما ایجاد کنه. تا اینجا پایین ترین سطح ما بوده بخوایم در نظر بگیریم. تک کندلی داریم، حرکت رو به پایین، حرکت رو به بالا، حرکت مجدد رو به پایین ما داریم چون تونسته در ادامه بیاد این تک کندلی که رو به بالا بوده سطح رو به خودش رو آخرین سطحی که تشکیل داده رو BOS کنه. پس اینجا برای ما در نظر گرفته میشه. این حرکت رو به پایین برای ما میاد، آخرین آپدیت به جایی که هستش.
و این حرکت رو به بالا رو مجدد داریم. اینجا میتونیم تک کندل بگیریم، خیر اینجا بدنه دوجی داره، مناسبی نداره. البته من الان تصویر رو زوم کردم، ولی تو حالت استاندارد میتونیم تشخیص بدیم که این حرکت برای ما این کندل مناسبی نیستش. همچنان حرکتمون رو به بالا هستش، حرکت تک کندلی رو به پایین که نتونسته بالاش بسته بشه، پس اهمیتی نداره برامون. و اینجا دو کندل رو به پایین داریم. اینجا بالاترین سطح ما میشه حرکت رو به پایین، رو به بالا، حرکت رو به پایین، مجدد حرکت رو به بالا داریم. اینجا میتونیم در نظر بگیریم آیا دوجی داریم؟ نه نمیتونیم در نظرش بگیریم. حرکت رو به بالا، حرکت رو به پایین داریم. اینجا مثال خیلی خوبیه توضیحش رو براتون کامل کنم. ما اینجا یک تک کندلی داریم که زیر یک کندل با بدنه که میتونیم در نظرش بگیریم و مجدد یک کندل، دو کندلی که پایین هم بسته بشن نداریم که سطحمون رو به پایین در نظر بگیریم و ما صرفا تک کندلی میخوایم در نظر بگیریم کل این اصلاح رو. در نتیجه منتظر باید بمونیم که این سقف شکسته بشه تا سطح ما رو به پایین تشکیل بشه. ما اینجا هنوز نمیتونیم وقتی ادامه قیمت رو نداریم اینجا سطحمون رو به پایین تشکیل بدیم و توسط این دو کندل رو به بالا بگیریم. باید منتظر بمونیم که آیا این سقف شکسته میشه، بی او اس میشه، که در ادامه میبینیم اینجا بی او اس کرده. پس اینجا برای ما یک حرکت رو به پایین و یک حرکت رو به بالا تشکیل خواهد شد. من تا اینجا چارت رو مثالش رو براتون کامل کردم. در ادامه میپردازیم به مبحث شکست سطوح. در اینجا ما یک حرکت رو به پایین داشتیم و یک حرکت رو به بالا. پس اینجا برای ما یک سقف در نظر گرفته میشه که اون رو بی او اس کرده و منشأ حرکت قیمت ما این کندل در نظر گرفته میشه. مجدد حرکت رو به پایین که بخوایم در نظرش بگیریم، این دوستان این حرکت رو به پایین، این دو کندل رو ما رو به پایین داریم شماتیکش رو به این صورت نصب کنیم و رسم کنیم. این حرکت اینجا یک حرکت رو به بالا، اینجا دو کندل تونستن زیر هم بسته بشن و اینجا یک حرکت رو به بالا برای ما تشکیل خواهد شد. به این صورت شماتیکمون رو اصلاح میکنیم. اینجا یک حرکت رو به پایین داریم و یک حرکت رو به بالا. پس اینجا برای ما یک بی او اس دیگه تشکیل شده. شرایط تشکیل بی او اس چی بود؟ ما گفتیم که آخرین سطحی که تشکیل میشه تناسب باید داشته باشه مقدار اصلاحش با بی او اس قبلی که زده، که از لحاظ اندازه‌گیری این باید به اندازه نصف این اصلاح باشه که به صورت چشمی هم کاملا واضح هستش که نصف بیشتر از این هستش. پس اینجا خودش برای ما یک بی او اس در نظر گرفته میشه. شماتیک آخرین کندل رو به عنوان منشأ در نظر میگیریم. میبینیم که قیمت بی او اس کرده در اینجا و بعد از بی او اس اومده به منشأ خودش واکنش نشون داده و مجدد برای ما این بی او اس رو تشکیل داده و اینجا بلاک منشأ بی او اس ما هستش که در ادامه برای اینکه ما ساختارمون تغییر پیدا کنه نیاز داریم که یا این کف شکسته بشه یا این سقف شکسته بشه، که این کف برای ما شکسته شده و یک بی او اس داده و استراکچر ما از حالت صعودی به حالت نزولی تبدیل شده و اوردر بلاک منشأ ما این کندل در نظر گرفته میشه و واکنش قیمت نسبت به اصلاحی که انجام میده و برخورد به اوردر بلاک منشأ رو مشاهده میکنیم. مجدد یک حرکت رو به پایین داریم. اینجا آخرین سطحی بود که برای ما باید شکسته میشد و شکست این یک بی او اس رو برای ما تشکیل میده و در ادامه اینجا رو به عنوان بلاک منشأ میتونیم در نظر بگیریم. اینجا یک بی او اس دیگه داشتیم و اینجا به عنوان منشأ حرکت ما در نظر گرفته میشه. به این صورت این منشأ حرکت ما در نظر گرفته میشه. دوستان اینجا اگه توجه کنید میبینیم که قیمت اومده قبل از اینکه این بی او اس رو تشکیل بده قیمت خودش رو رسونده به این بلاک، به این منشأی که باعث شکست این بی او اس شد، رسوند و تونست بیاد این سطح رو برای ما بی او اس کنه. پس این رو ما به عنوان منشأ در نظر نمیتونیم بگیریم. آخرین کندلی که بالاترین سقف رو برای ما ساخته به عنوان منشأ در نظر گرفته میشه که منشأ ما بعد از شکست این ساختار این کندل هستش و کامل به عنوان یک بلاک منشأ ما این رو میتونیم در نظر بگیریم. ولی از اونجایی که خیلی بزرگ هستش کاملا نمیتونیم اون رو بخوایم ورودی داشته باشیم از اینجا و صرفا در بخش اوردر بلاک ها
براتون مشخص میشه که کدوم ناحیه از این کندل ها رو به عنوان ورود در نظر داشته باشید. اینجا به عنوان آخرین منشأ صعودی ما بوده، نزولی ما بوده که در ادامه با شکسته شدن اون ما میتونیم دیدگاه صعودی داشته باشیم و مجدد مشاهده میکنیم که با بیوس کردن این سطح برای ما ساختارمون صعودی شد و منشأ حرکت قیمت ما این تک کندلی که پایین هستش قرار داره، اما چون مجموعاً قیمت اینجا نوسان داشته و در دل همدیگه بازی کرده، ما اون رو به عنوان اوردر بلاک های نگه دارنده در جلسات اوردر بلاک ها اون رو بهتون معرفی میکنیم برای کشیدن سطوح ما. خب تا به اینجا قیمت رو بررسی کردیم و مشاهده کردیم که قیمت چطور به سطوح و شکست ها و منشأ های حرکتی احترام میذاره.